این صفحه سیاهی که میبینین یعنی کنترل کامل سیستم شخصی من، فایل ها، تنظیمات، همه چیز. اما من برای رسیدن به اینجا حتی یک کلمه هم پسورد نزدم. راستشو بخواید یه هکر به سیستمم نفوذ کرده و اون هکر خود منم. شاید بپرسید چطور ممکنه یا اصلا چرا یه نفر باید سیستم خودش رو هک کنه. تو این ویدیو قرار دقیقاً همین رو بهتون نشون بدم. میخوام قدم به قدم با هم ببینیم که چطور با شبیه ساز یه حمله واقعی با استفاده از ابزارهای واقعی دنیای هک به سیستم خودم توی یه محیط آزمایشگاهی امن نفوذ کردم تا ببینم چه چیزایی نگران کننده رو میتونم پیدا بکنم. هدفم ترسوندن شما نیست. دقیقاً برعکس، میخوام آگاهتون کنم، چون بهترین راه برای دفاع اینه که بدونی مهاجم چطور فکر و عمل میکنه. یه نکته خیلی مهم، تمام این کارها توی یه محیط کاملا کنترل شده و ایزوله، یعنی روی ماشینای مجازی انجام شده و فقط جنبه آموزشی داره. انجام این کارها روی سیستم بقیه بدون اجازه یه جرم جدیه. پس بیاد با هم دیگه یاد بگیریم چطور امنیت خودمون رو بالا ببریم. یوتیوب تو رو جون بچه ویدیو رو نبر. آماده کردن آزمایشگاه. خب قبل از اینکه کلاه هکریمون رو بذاریم سرمون، باید اول میدون نبرد رو آماده کنیم. ایده هک کردن سیستم خودم شاید ترسناک باشه، ولی ما این کار رو به امن‌ترین شکل ممکن انجام میدیم. چطوری؟ با استفاده از چیزی که بهش میگن لب یا همون محیط آزمایشگاهی. لب ما از 2 کامپیوتر مجازی تشکیل شده که روی همین سیستم اصلی من اجرا میشن. سیستم مهاجم، این کامپیوتر ماشین جنگی ماست. ما از سیستم عامل کالی لینوکس استفاده میکنیم. کالی لینوکس یه توزیع از لینوکسه که مثل یه جعبه ابزار کامل برای هکرها و متخصصهای امنیت عمل میکنه و صدها ابزار تست و نفوذ به صورت آماده روش نصبه. سیستم هدف، این هم کامپیوتر قربانی ماست. من از یه ماشین مجازی به اسم متاسپویتبل استفاده کردم. این سیستم عامل لینوکسی که عمدن پر از حفره و آسیب‌پذیری امنیتی ساخته شده تا یه هدف تمرینی عالی برای ما باشه. فکر کنید یه ساختمونی که تمام درها و پنجره‌هاش قفل‌های ضعیف داره. نکته کلیدی اینه که شبکه این 2 تا ماشین مجازی رو روی حالت هاست اونلی گذاشتن. این یعنی اونا فقط میتونن با همدیگه و با کامپیوتر اصلی من حرف بزنن و هیچ دسترسی به اینترنت یا شبکه خونه من ندارن. اینجوری همه چیز ایزوله و امن باقی میمونه. سوال اصلی اینه، آیا یه سیستم که به ظاهر داره کارش رو درست انجام میده واقعا امنه؟ بیایید با اولین قدم یه هکر واقعی این مسیر رو شروع کنیم. شناسایی و جمع‌آوری اطلاعات. هر هکر حرفه‌ای قبل از هر کاری اول محیط اطرافش رو خوب شناسایی میکنه. این مرحله مثل اینه که یه دزد قبل از اینکه وارد یه ساختمون بشه چند روز زیر نظرش میگیره. میخواد بدونه چند تا در داره، چه دوربینایی نصب شده، نگهبانا کی میان و میرن. ما تو دنیای دیجیتال به این کار میگیم ریکانسنس یا شناسایی. ابزاری که اینجا کار رو برامون در میاره یه برنامه فوق‌العاده قدرتمند به اسم Nmap هست. Nmap یا همون نتورک مپر مثل یه رادار شبکه رو اسکن میکنه و به ما میگه چه دستگاه‌هایی توی شبکه فعالن و چه سرویس‌هایی روشون در حال اجراست. پورت ها در واقع مثل کانال‌های ورود و خروج داده یا همون در و پنجره‌های یه سیستم کامپیوتری هست. من توی ترمینال کاری لینوکس با یه دستور ساده از Nmap میخوام که IP سیستم هدف من که متا بودش رو اسکن بکنه. برای این کار میزنین nmap-sv 192.168.56.101. این آی پیه که برای متا من دارم استفاده میکنم. این دستور به nmap میگه که نه تنها پورت های باز رو پیدا کن، بلکه سعی کن بفهمی چه نسخه ای از چه نرم افزاری روی اون پورت ها داره کار میکنه. -sv که اینجا زدیم این اطلاعات رو برامون پیدا میکنه که این اطلاعات برای یه هکر حکم طلا رو داره. چند لحظه بعد نتیجه ظاهر میشه. یه لیست بلند بالا از پورت های باز. پورت 21 برای FTP بازه. پورت 22 برای SSH بازه. پورت 80 برای یه وب سرور و کلی سرویس دیگه. این دقیقا مثل اینه که بفهمیم ساختمون هدف ما نه تنها در اصلی داره، بلکه در پارکینگ، پنجره آشپزخونه و حتی یه در مخفی توی زیرزمین هم داره. پیدا کردن شاه کلید، شناسایی آسیب‌پذیری. حالا که لیستی از درهای باز رو داریم، وقتش ببینیم کدوم یکی از این درها قفلش ضعیفه. توی مرحله قبل ما فقط سرویس ها رو ندیدیم، بلکه به لطف آپشن -sv نسخه دقیقشون رو هم پیدا کرد. اینجاست که این کارگاه بازی ما شروع میشه. من شروع میکنم به چک کردن گذاشتن من. چشمم به یه سرویس خیلی جالب میخوره. پورت 21 TCP OpenFTP VSFTPD 234. این خط به ما میگه روی پورت 21 یه سرویس FTP پروتکل انتقال فایل فعاله و نرم افزاری که مدیریتش میکنه VSFTPD نسخه 234. یه هکر با دیدن این اطلاعات چیکار میکنه؟ خیلی ساده.
میره سراغ گوگل یا دیتابیس های آسیب پذیری مثل exploit db و سرچ میکنه VSTPD 234 vulnerability، یعنی همون آسیب پذیر، و نتیجه شوکه کننده است. این نسخه خاص از نرم افزار FTP یه آسیب پذیر بسیار خطرناک و شناخته شده داره، یه در پشتی یا بکدور که عمدن توی کد منبع اون برای یه مدت کوتاه قرار گرفته بود. این در پشتی به مهاجم اجازه میده تا با فرستادن یه دستور خاص بدون نیاز به هیچ پسوردی دسترسی کامل به سیستم بگیره. ما شاه کلید رو پیدا کردیم، فهمیدیم که توی زیر زمین یه در مخفی وجود داره که اصلا قفل نداره، فقط کافیه دستگیرش رو به شکل خاصی بچرخونیم. نفوذ. خب رسیدیم یه لحظه‌ای که هممون منتظرش بودیم، لحظه نفوذ. حالا که آسیب پذیری رو پیدا کردیم باید ازش سوء استفاده یا اکسپلویت کنیم. برای این کار ما از خفن‌ترین ابزار جعبه ابزار کالی لینوکس استفاده می‌کنیم، فریم ورک متاسپلویت. متاسپلویت مثل یه چاقوی سوئیسی برای اکسپلویت هاست، یه کتابخونه عظیم از کدهای آماده برای نفوذ به هزاران آسیب پذیری شناخته شده که کار ما رو فوق‌العاده راحت می‌کنه. من ترمینال رو باز می‌کنم و میزنم MSF console تا وارد محیط متاسپلویت بشم. بوم. حالا باید اکسپلویت مربوط به VSFTPD 234 رو پیدا بکنم. با دستور search VSFTPD متاسپلویت سریع اکسپلویت مورد نظر ما رو پیدا میکنه. همونطور که میبینین اینجا نوشته exploit Unix FTP VSFTPD 234 backdoor. با دستور use این اکسپلویت رو انتخاب میکنم. حالا تنها کاری که مونده اینه که به متاسپلویت بگم هدفمون کیه. با دستور set r hosts و IP متاسپلویتی که داریم من بهش میگم که IP ماشین قربانی رو این تنظیم بکن که ست شد. فقط برای اینکه این اکسپلویت بدونه ای که خب ماشین سورسمون هم چیه، اینجا یه دونه دستور set lhost 192.168.56.102 رو میزنم که IP کالیمون بشه که این دوتا رو بدونه که ما داریم از چه سورسی به کدوم ماشین قربانی نفوذ میکنیم. الان همه چیز آماده است. من فقط یه کلمه تایپ میکنم exploit و اینجاست که جادو اتفاق میفته. متاسپلویت به صورت خودکار به پورت 21 وصل میشه. این دستور خاص رو میفرسته و ارتباط ما برقرار میشه. وقتی اکسپلویت با موفقیت انجام میشه در ابتدا یه خط فرمان کاملا ساده و لخت به ما میده برای اینکه بتونیم مثل متخصص حرفه‌ای با سیستم تعامل داشته باشیم و ظاهر گرافیکی ترمینال لینوکس رو فعال بکنیم. من این کد پایتون رو میزنم تا شل سیستم رو ارتقا بدم. بوم، یه خط فرمان جدید روی صفحه ظاهر میشه. root metasploit/hash. این همون تصویریه که اول ویدیو دیدید. ما داخل سیستم هستیم الان. بدون پسورد، بدون هیچ هشداری ما به بالاترین سطح دسترسی یعنی کاربر روت رسیدیم. این یعنی ما حالا مالک مطلق این سیستم هستیم. خدایی اگه خوشت اومد، اگه واقعا حال کردی، یه لایک بکن، یه سابسکرایب هم بزن جون بچه. دوستت دارم. من به حمایت شما نیاز دارم. من بدبخت ولی خدایی نه. اگه خوشتون اومد لطفا لایک بکنی و سابسکرایب یادتون نره. زندگی پس از هک. ورود به سیستم فقط قدم اوله. حالا که داخل سیستم هستیم چه کارهایی میتونیم بکنیم؟ تقریبا هر کاری. برای اینکه عمق فاجعه رو بهتون نشون بدم چند تا دستور ساده رو روی این شل جدید اجرا میکنم. این دستور به من میگه که من کی هستم. Who am I؟ جواب روت، یعنی پادشاه این سرزمین دیجیتال. با این دستور تمام فایل های شخصی و مخفی کاربر روت رو میبینم. ls-la/root. این دستور فایل حاوی هش های تمام کاربران سیستم رو به من نشون میده. cat etc shadow. یه هکر با داشتن این هش ها میتونه آفلاین و با خیال راحت سعی کنه پسوردهای واقعی رو پیدا کنه. فکر کنید این یه سرور واقعی بود. یه هکر میتونست تمام اطلاعات مشتری ها رو بدزده، روی سرور باج افزار نصب کنه و کل کسب و کارتون رو فلج کنه، یا حتی از این سرور به عنوان پله‌ای برای حمله به بقیه سرورهای شبکه استفاده کنه. آسیب ها بی‌نهایته. اینجاست که میفهمیم یه آسیب پذیری به ظاهر ساده چقدر میتونه خطرناک باشه. چطور جلوی فاجعه رو بگیریم؟ تا اینجا نقشه هکر رو بازی کردیم. حالا بیاید کلاه سفیدمون رو بذاریم سرمون و ببینیم چطور میتونستیم جلوی این حمله رو بگیریم. خبر خوب اینه که راه حل به طرز شگفت آوری ساده است.
ریشه اصلی این مشکل کجا بود؟ ما از یه نرم افزار قدیمی و آپدیت نشده استفاده می‌کردیم. VSFTPD نسخه 2.3.4 یه حفره امنیتی شناخته شده داشت که توی نسخه‌های بعدی کامل رفع شده بود. پس اولین و مهمترین قانون امنیت سایبری اینه: همیشه نرم افزارها، سیستم عامل‌ها و هر چیزی که دارید رو به روز نگه دارید. توسعه دهنده‌ها دائما دارن این حفره‌های امنیتی رو پیدا و رفع میکنن و شما هم با هر آپدیت دیوارهای دفاعیتون رو محکم‌تر میکنید. اما چند تا راهکار دیگه هم هست. اصل حداقل دسترسی. آیا واقعا لازم بود سرویس FTP روی این سرور فعال باشه؟ همیشه فقط سرورهایی رو فعال نگه دارید که واقعا بهشون احتیاج دارید. هر سرویس اضافه یه در اضافه است که باید مراقبش باشید. استفاده از فایروال. یه فایروال که درست تنظیم شده باشه میتونه دسترسی به پورت 21 رو فقط به IP مشخص و قابل اعتماد محدود بکنه. اینطوری حتی اگه سرویس آسیب پذیر بود، من از بیرون شبکه نمیتونستم بهش برسم. رمزهای عبور قوی و تایید 2 مرحله. اگرچه توی این سناریوی خاص حمله پسورد رو دور زد، اما توی 99% حملات دیگه پسوردهای ضعیف اولین نقطه شکست هستن. همیشه از پسوردهای پیچیده استفاده کنید و هر جا ممکن تایید 2 مرحله 2FA رو فعال بکنید. امنیت یه کار یه روزه نیست، یه فرایند همیشگیه که نیاز به هوشیاری دائم داره. امروز با هم یه سفر هیجان انگیز تجربه کردیم. دیدیم که یه هکر چطور با صبر و حوصله اطلاعات رو جمع میکنه، یه نقطه ضعف پیدا میکنه و در نهایت با استفاده از ابزارهای قدرتمندی مثل متاسپلویت به سیستم نفوذ میکنه. اما مهمتر از اون یاد گرفتیم که چطور با چند تا راهکار ساده ولی حیاتی مثل آپدیت کردن مداوم میتونیم جلوی این نوع حملات رو بگیریم. امیدوارم این ویدیو بهتون نشون داده باشه که امنیت یه موضوع جدیه، اما با دانش و آگاهی کاملا میشه مدیریتش کرد. دنیای امنیت سایبری یه بازی موش و گربه بی پایان بین مهاجم ها و مدافع هاست. با یاد گرفتن روش‌های اونا میتونیم همیشه یه قدم جلوتر باشیم. اگه بازم دوست داشتیم از این ویدیوهای تست نفوذ هک و امنیت و اینجور چیزا بذارم، حتما توی کامنت ها بهم بگین. دوستتون دارم. و راستی بابا چرا هی یادت میره؟ میخواستم اینو بهتون بگم. گل برگ گلم گل توی باغچه